سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه شما دارید من رو ببینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر هستید. اما تو این پست قرار نیست به ادامه دیوان حافظ بپردازیم. قرار نیست به ادامه دیوان شمس، مثنوی، معنوی یا حتی شاهنامه فردوسی بپردازیم. نه. تو این پست قرار هست بپردازیم به همزبانان افغانمون که زیر بار یک غم سنگین کمر خم کردند. بنابراین من به نیابت از شما این پست رو تقدیم میکنم به افغانهای عزیز و ازتون درخواست میکنم، خواهش میکنم که تا آخر این پست همراه من باشید، چون برام مهمه. از اونجایی که اسم این کانال پرژن پوئتری است و کار تفسیر شعر به زبان فارسی رو انجام میدیم، یک بخشی از بازدید کننده های ما همزبانان افغانمون هستند که الان با توجه به اتفاقاتی که داره میفته زیر بار ستم و رنج کمرشون در حال خم شدن هست و من به واسطه این که این عزیزانمون فارسی زبان هستند و زبان بنده رو راحت میفهمن وظیفه دارم و احساس مسئولیت میکنم که واکنش نشون بدم به این اتفاق تلخی که الان داره براشون میفته و فکر میکنم گوش فلک رو کر کرده. اگر در هر جای دنیا زندگی میکنید، هر کدوم از شبکه‌های خبری رو که روشن بکنید این اخبار رو میبینید و ناراحت کننده است حقیقتا. نه برای اینکه فارسی زبان هستم و نه برای اینکه این دوستان عزیز افغان هم فارسی زبان هستن. من احساس میکنم مسئولیت اجتماعی همه ما این هست که به این اتفاق واکنش نشون بدیم و ازتون خواهش میکنم در انتها اگر این پست رو مشاهده کردین، اگر براتون مقدور بود حتما به اشتراک بذارید، با عزیزانتون در انتها اعلام میکنن دلیلم. من برمیگردم به عقب. از اولین باری که من حادثه ای رو از افغانستان شنیدم و قلبم فشرده شد حقیقتا. یک رسمی هست در افغانستان که هنوز هم در شرق ایران میدونم هست، خیلی کم شده ولی هست، ولی خب در افغانستان شایع تر این موضوع اینه که وقتی یک انسانی یک قتلی رو مرتکب میشه بین قبایل، برای اینکه خونبهای این قتل رو پرداخت بکنه اگر دختری داشته باشه این دختر رو به عقد یکی از بستگان مقتول در میاره که به این هوا یک صلح و سازشی بین اون دوتا قوم برقرار بشه که این منجر به یک سری حوادث تلختری نشه. و اینکه خب چه بلایی قرار سر اون دختر بیاد در انتها وقتی که این شکلی معامله میشه، از هر و من الشمس، از نور خورشید هم روشن‌تر هست که چه بلایی قرار سر اون بچه بیاد، که کم هم نبوده. اینترنت رو مرور بکنید بسیار میبینید که یکیش عایشه بود. عایشه یک دختر 12 ساله بود که پدرش یک قتلی رو مرتکب میشه و برای اینکه این خونبه ها رو پرداخت بکنن قرار میشه این بچه به سن قانونی که به سن 18 سالگی که رسید این رو به همسری یکی از اقوام مقتول در بیارن که فکر میکنم پسرش هم بوده، پسر مقتول که جنگجوی طالبان هم بود اتفاقا. وقتی که 18 سالش میشه این دختر رو به همسری اون پسر در میارن و خب از اونجایی که عرض کردم این پسر جنگجوی طالبان بود، همیشه در خفا زندگی میکرد و حتی این دختر نمیتونست همسرش رو ببینه و پیش خانواده همسرش عملا زندگی میکرد که خیلی هم رنج کشید و بهش فشار میآوردن و رفتار نامناسبی باهاش داشتن و این دختر دیگه انقدر صبرش به سر میاد که فرار میکنه، میره به سمت قندهار و او رو پیدا میکنن و برش میگردونن و زمانی که برش میگردونند همسرش حاضر میشه و برای جبران این شرمی که بابت فرار این دختر از اون خونه به این خانواده به عنوان مثال به زعم اونها تحمیل شده بود، این دختر رو در دادگاه طالبان حاضر میکنه و دادگاه رأی به بریدن گوشها و بینی این دختر میده. عکسش هست تو اینترنت. این دختر عکسش روی مجله تایمز رفته و مجله تایم اگه اشتباه نکنم، تایمز یا تایم نمیدونم، شخصیت برجسته هر سال رو تو این نشریه چاپ میکنن هر سال. عکسش روی صفحه اول این مجله هم رفته. نمیتونم عکسش رو بذارم به خاطر اینکه ممکنه با قوانین یوتیوب همخوانی نداشته باشه و یه وقتی پست رو حذف بکنن نتونید ببینیدش. بنابراین تو اینترنت سرچ بکنید میبینیدش، خیلی دردناکه. و این حکم رو خود اون پسر، یعنی خود همسر این دختر اجرا میکنه و این دختر رو میبره پای یکی از کوه‌ها و بینی و گوش‌های این دختر رو میبره و همونجا رهاش میکنه که از خونریزی تلف بشه که چندی از نیروهای خارجی که در افغانستان، نیروهای نظامی خارجی که از بقیه کشورها در افغانستان حاضر بودن،
این دختر رو پیدا میکنن، به بیمارستان میرسونن و بعد از اون به یک خانه امن میرسونن و این دختر زنده میمونه. این اتفاق اولی بود که قلب منو فشرده کرد. اتفاق دوم برمیگرده به 2 نوامبر 2020، یعنی فکر میکنم 10 ماه پیش، که حادثه‌ای رخ میده و در یک حمله انتحاری، یک بمبگذاری انتحاری در یک دانشگاه توی کابل 22 تا جوان پرپر میشن در دانشگاه و حدوداً فکر کنم 40 خورده نفر هم زخمی میشن، که با هر قاعده‌ای شما فکر بکنید این، یعنی اگر یک وحشی بخواد این حادثه رو یه جوری توجیه بکنه نمیتونه. یعنی دوز توحش در این حادثه انقدر زیاده که هیچ عاقل و دیوانه‌ای دلیلش رو نمیتونه درک بکنه. کس چرا آخه؟ چقدر ممکنه شما علم‌اندوزی رو در دانشگاه مضر بدونی که این کار رو بکنی؟ شاید اون دسته از تندروهایی که فکر کنم داعش این کار رو کرده بود مسئولیتش رو پذیرفته بود، این دوستان تندروی مسلمان که هرچی آفت هست از همین عزیزان داره به بقیه تحمیل میشه، احتمالاً علم‌اندوزی در دانشگاه رو هم غربی و مذموم میدونستن و معتقد بودن که همه باید در مکتب و حوزه درس بخونن که همچین کاری کردن. ولی هیچ دلیلی اصلا نمیشه تصور کرد براش که چطور ممکنه یه همچین کاری رو بکنه. یک سری بچه بیگناه که در دانشگاه نشستن دارن درس میخونن، اصلا کاری به کار کسی ندارن، سیاستمدار نیستن، نظامی نیستن، غیر نظامی هستن، اصلا اینها رو به این صورت به قتل برسونید. و این اتفاق جهانی شد به واسطه اتفاقاتی که پس از این حادثه رخ داد. زمانی که این حادثه رخ داد، یکی از بچه‌هایی که در این حادثه تلف شد و از بین رفت، فوت کرد، یک دختری بود که پس از این حادثه، که زمانی که محل حادثه رو جستجو کردن، خب به هر حال مثل بقیه حوادث که ممکنه تلفن‌های سالم بمونه، یک موبایل پیدا کردن که برای این دختر بود و حاوی 142 تماس بی‌پاسخ بود، که پس از 142 تماس بی‌پاسخ از سمت پدرش یک SMS، یک تکست مسیج دریافت کرده بود با 3 کلمه که یک عالم حرف توشه، یک دنیا حرف توشه. و این 3 کلمه یک سوال بود: جان پدر کجاستی؟ جان پدر ته محبتیه که میتونه یک پدر، ته نازیه که یک پدر میتونه تقدیم فرزندش بکنه، که جان پدر کجاستی. و حدوداً پس از چند ساعت جان پدر رو بی جان در یکی از بیمارستان‌های کابل تحویل پدرش میدن، که این حادثه مثل بمب منفجر شد در شبکه‌های اجتماعی و ترند شد در توییتر. همه بهش واکنش نشون دادن و این واکنش تا نقاطی پیش رفت که همه دنیا خبردار شدن، اما متاسفانه خیلی سریعا هم از خاطر بردن. چند تا شعر در این رابطه سروده شد. یک شعری رو یک افغانی سرود که در تلویزیون ما هم پخش شد، من براتون میخونم. رنج رو به شما نشون میده که چقدر تاثیرگذار بود. میگفت: چشمان ما نشسته به در، پس کجاستی؟ برگرد، قصه ام رسیده به سر، پس کجاستی؟ اسپندهای مادرت همه دود هوا شدند، جانم به لب رسید، جان پدر، پس کجاستی؟ این رنج یک پدر رو نشون میده که فرزندش رو میفرسته بره برای تحصیل و بعد چند ساعت بعد بی جان تحویلش میگیره. و شعر دیگری رو هم یکی از عزیزان در ایران سروده بود، بعداً اسمش رو حتما توی دیسکریپشن می نویسم براتون. مضمونش این بود که جرم تو چیست نازنین، صدق و صفا و راستی؟ ای تو که از خدای خود غیر خدا نخواستی. کابل جان خستم، شانه ما پناه تو، چشم و زبان پارسی، نور دو چشم ماستی. دختر شعر فارسی، کابل من چه می کنی؟ حرف بزن عزیز من، جان پدر کجاستی؟ این نشون دهنده خشمی بود که همه در دلشون به غلیان افتاده بود و همه دنیا رو در بر گرفت. همه ناراحت این موضوع بودند تا گذشت و متاسفانه مؤسسات حقوق بشری که به غیر از اظهار تأسف در این جور مسائل کاری نمی کنن، فشاری رو نمیارن،
البته میارن در حد بضاعت خودشون، اما به احساس میکنم کافی نیست تا اتفاقی که امروز داره برای افغانستان میفته. من اصلا قصد نداشتم که اوقات شما رو هم تلخ بکنم، ولی لازم دونستم که واکنش به این ماجرا نشون بدم، به خاطر اینکه دلم میخواد این فشار اجتماعی رو روی جامعه جهانی حفظ بکنیم که این فشار دائما روی هیئت حاکمه‌ای که جدیداً حاکم شده به افغانستان، یعنی همون طالبان، حفظ بشه برای اینکه اتفاقات وحشتناکتری نیفته. من امروز یک صحنه‌ای رو دیدم که پای تلویزیون دیگه نتونستم خودم رو کنترل بکنم، اینکه این مردم شعر و هنردوست، این مردم لطیف، امروز مردمی که 2 دهه است دارن تلاش میکنن کشورشون رو نگه دارن، امروز توی اخبار دیدم یک هواپیمایی از فرودگاه کابل داشت بلند میشد و هواپیمای فکر میکنم ایرفورس آمریکا بود که اومده بود اتباع خودش رو خارج بکنه از افغانستان به خاطر شرایط آشوبواری که توی افغانستان حاکم هست، و دیدم مردم سراسیمه هجوم بردن به باند فرودگاه و چسبیده بودن به چرخ‌ها و بالهای این هواپیما که بلند بشه برن باهاش. و یه مقدار پس از این که هواپیما از روی زمین بلند میشه، از آسمان پرت میشن به زمین و از بین میرن. این اصلا اوج تنگنا برای مردمیه که دلشون دیگه نمیخواد تو اون شرایط زندگی بکنن. بنابراین وظیفه اجتماعی من و شما اینه که به این موضوع واکنش نشون بدیم. شاید توان این رو نداشته باشیم که کمک خاصی بکنیم، اما این ابراز همدردی، این که نشون بدیم دائما حواسمون به این ماجرا هست، دائما ما داریم با چشممون میبینیم این حادثه رو و دل هممون به درد اومده. اگر این حوادث رو فراموش بکنیم و از صفحه اخبار محوشون بکنیم، یواش یواش این اتفاقی که در افغانستان داره میفته بدتر خواهد شد. اگه خاطرتون باشه چند روز پیش خبر اومد که در فکر میکنم هرات نیروهای طالبان که حاکم شده بودن به شهر و شهر رو در تصرف در آورده بودن، به سمت یکی از اداره هایی که خانم ها توش کار میکردن رفتن و همچنین گویا دانشگاه ها و اونها رو راهی خونه کردن. یعنی این کاملا اظهر من الشمس واضح مشخصه که قراره چه بلایی سر بانوان، سر افغانستان کلا و علل خصوص سر بانوان بیاد، به خاطر اینکه معتقد هستن که باید حکومت اسلامی اونجا هم دایر بشه و خب قاعده که مشخصه همان گونه که داعش با پرچم اسلام یک سری حرکت انجام داد که قابل دفاع نیست و اصلا نمیدونم از کجا سرچشمه میگیره، این اتفاقات ممکنه باز هم بیفته و من بسیار نگران افغانستان، من نه کل دنیا نگران افغانستان و علل خصوص ظلمی که قراره به بانوان بشه هستیم. بنابراین خواهش ازتون میکنم که واکنش نشون بدید به این ماجرا. تنها کاری که ما میتونیم بکنیم اینه که این کنش و واکنشمون رو حذف نکنیم از شبکه‌های اجتماعی، که جامعه جهانی رو وادار بکنه اگر هم قرار هست کما این که الان این اتفاق افتاده طالبان حاکم بشه بر افغانستان، این فشار جامعه جهانی نذاره که ظلم بکنن، ظلم بیشتری بر مردم افغانستان روا بدارن که حداقلی ترین کاری که من و شما میتونیم بکنیم. شعر رو امروز براتون انتخاب کردم که بخونم از رنجی که مردم افغانستان تحمل میکنند و در انتها پست رو تموم بکنم. تا چشم وا کردی به خود حیران شدی کابل، دیدی که در خون میتپی گریان شدی کابل. از خانه بیرون رفته بودی تا که برگردی، در نیمه راهت تکه و پاشان شدی کابل. پاشان یعنی پاشیده شدی، تکه پاره شدی به خاطر همین بمبگذاری های. از شهر نو تا باغ بالا دیدنت سخت است، از بس که در هر گام مرگاسان شدی کابل. میدانم این که خود نمیدانی گناهت را، با خون و خاکستر چرا یکسان شدی کابل. زیبا که بودی بر رخت تیزاب پاشیدند، اسید پاشیدند. بینی بریدندت که نافرمان شدی کابل. عاشق شدی شلاق خوردی زخم خجلت نیز، زن بودی و
شایسته زندان شدی کابل. باغ و بهشت عاشقان و عارفان بودی، گاهی جهنم گاه گورستان شدی کابل. رفتی که از ملا بیاموزی تجاوز کرد، در کودکی سرکوب و سرگردان شدی کابل. اسپند کردی شهر را اما نظر شد باز، نعش به خون افتاده در میدان شدی کابل. دیدند سبزی هر طرف خاکستر افکندند، دیدند باغی و تبرباران شدی کابل. از آشنایان پیش پا خوردی و افتادی، در تابه بیگانگان بریان شدی کابل. کابل منم، کابل تویی، کابل همه هستیم. تنها نه تو در این میان قربان شدی کابل. از هر طرف با هر کسی در هر زمانی بود، ویران شدی، ویران شدی، ویران شدی کابل. گفتم که دور از تو شوم، دل برکنم از تو، در زیر پوستم پنهان شدی کابل. هستی سراسر جان ما بودی تو کابل جان، حالا چه شد که این همه بی جان شدی کابل. ممنون از اینکه این پست رو هم تا انتها همراه من بودید. عذر میخوام از اینکه پست یه مقداری غم انگیز هست، حقیقتا به نحوه دیگه الان نمیشه شعر خوند، به خاطر اینکه اتفاقاتی که داره میفته قلب آدم رو درد میاره و قلب آدم رو فشرده میکنه. اما قول میدم بلافاصله بعد از این پس از پست بعدی بپردازم به همون مسیر همیشگیمون با همون انرژی و این شاید باعث بشه همون همزبانان افغانمون هم اگر اندک زمانی الان در این دغدغه ها دارن که بشینن و به شعر و شعرخوانی بپردازن، ببینن این پست ها رو و ذره‌ای باعث آرامش و آسایششون بشه، ذره‌ای از این غم دور بشن. درخواست من ازتون اینه که اگر میتونید نه این ویدیو رو صرفاً پخش بکنید و شیر بکنید بین عزیزانتون، خودتون در شبکه‌های اجتماعیتون دائما به این موضوع واکنش نشون بدید و همدردی خودتون رو ابراز بکنید و علاوه بر اون این واکنشی که شما نشون میدید جامعه جهانی رو متأثرتر خواهد کرد و باعث میشه که فشار بیشتری به این قومی بیارن که الان حاکم شده به افغانستان. و حداقل خواهش ازتون میکنم که تا جایی که میتونید در پست هاتون، در استوریاتون، در شبکه‌های اجتماعیتون به حمایت از بانوان افغان بپردازید، چون قرار زندگی براشون سخت بشه. این تجربه رو فکر میکنم بتونید تخمین بزنید که چه اتفاقی براشون خواهد افتاد. علی ای حال امیدوارم که این قائلم ختم به خیر بشه، هر چه سریعتر آسایش و آرامش به همزبانان افغانمون برگرده. از صمیم قلب ناراحت و نگرانتون هستم و از صمیم قلب اگر کاری از من بر بیاد حتما انجام خواهم داد. امیدوارم توی پست‌های بعدی هم ببینمتون. بازم عذر میخوام به خاطر اینکه پست اون انرژی همیشگی رو نداشت. به سلامت.